کتاب حماسه ستارخان ضربت به ناحیه شامغازان بسیار موفقیت آمیز بود و چنین پنداشته می شد که محاصره شوندگان حلقه محاصره را از سوی خاور خواهند گسست تا راه جلفا و مرز روسیه را باز کنند. به همین انگیزه نیروهای دولتی هم توجهی به نگاهداری بخش باختری جبهه نداشتند، اما تبریزی ها برای گسترش تعرض به سوی شامغازان مبدأ حمله مناسبی داشتند. بیگمان در صورت موفقیت در این ناحیه می توانستند به آسانی سمت خود را به سوی خاور تبریز تغییر دهند و جاده تبریز جلفا را آزاد کنند. سپیده‌دم پس از زد و خوردهای کوتاهی جنگی آغاز شد و دسته‌های فدایی همه با هم در چند نقطه میزان استواری و پایداری دشمن را آزمایش کردند. تشخیص سمت ضربت اصلی آنها برای دولتیان دشوار بود. در اینجا و آنجا تیراندازی سختی در گرفت و یکانهای کوچکی از فدائیان با خیز پیشروی را آغاز کردند. انگام نیمروز مسروب نقطه ضعف حلقه محاصره را پیدا کرد و در همین هنگام نارنجک اندازان قفقازی سر رسیدند. صدای انفجار نارنجک های آنان بلند شد و بیدرنگ ستون های دود و گرد و خاک به پا خواست. شکاف ژرف در گردید و باقرخان خود به خود رهبری حمله را به دست گرفت و یگانهایی را که در مناطق دیگر پراکنده بودند را گرد آورد. در قرارگاه عین الدوله نگرانی و آشفتگی حکم فرما گردید و تبریزی ها مواضع محاصره کنندگان را یکی پس از دیگری اشغال می کردند. نیروهای دولتی از لحاظ توپخانه بر فدائیان برتری چشمگیری داشتند، اما این بار توپخانه نمی توانست عمل کند. چون نیروی دو طرف بسیار نزدیک به هم عمل می کردند و در برخی جاها تن به تن با هم برمی آویختند. عین الدوله به برتری شماره اش امید بسته بود و در مناطق مورد تهدید پیاده نظام و یگانهای قزاق و سواران صمدخان را متمرکز کرد. این بزلها تنها در سنگرهای خود میخکوب شده و تیراندازی میکردند. همه افسران دولتی خوب میدانستند که این نبرد قطعی است. اگر شامغازان نتواند سر پا بایستد، همه افراد پا به فرار خواهند گذاشت و جبهه از هم خواهد پاشید و آن وقت یگانهای ستارخان با پیوستن به انقلابیون گیلان و اصفهان به سوی تهران خواهند تاخت. هنگام اذان شب جنگ پایان گرفت و دیگر در نزدیکی تبریز زد و خورد مهمی روی نداد. شماره کشته شدگان از هر دو سو سنگین بود و نیروهای محاصره کننده هنوز بر جای مونده بودند، اما در آرایش جنگیشان شکاف‌های حساسی پدید آمده بود. هراس و نگرانی بر عین الدوله چیره شد. او می‌پنداشت که فردا نیرویش به پایداری توانا نخواهد بود و دولتیان پیش‌بینی می‌کردند که داوطلبان با نیرویی که استعدادش بریشان نامعلوم بود اقدام به حمله جدی خواهند کرد. هیچ چیزی نمی‌توانست ارتش لجام گسیخته دولتی را جمع و جور کند. اصلاً اگر اینان امید غارت پس از پیروزی را نداشتند، از همان آغاز پراکنده می‌شدند. سرفرماندهی پیر ارتش دولتی هنگام تاریک روشن سر شب تنها با دو تن گماشته سوار برای دیدار ژنرال کنسول انگلیس رهسپار شد. گفتگوی میان آنها بسیار داغ بود.
سر والتر بی‌شرمانه به شاه و فرماندهان رزمیش ناسزا گفت. آنها را با اولاغ و گله گوسفند همتا دانست و یادآوری کرد که جنگ افزارها و پولهای اعلی حضرت پادشاه بریتانیا نمیتواند بیش از این به سوی خورجین ته در رفته شاه سرازیر شود. عین‌الدوله با چهره ای گرفته این سخنان را میشنید، به سبیلهای سفیدش دست کشید و گفت که مشیت الهی چنین بوده، گویا شیطان با این ستارخانه بیدین هم دست شده. سر والتر نزدیک بامداد نخست با شتاب خود را به دستگاه تلگراف رسانید، سپس نزد کنسول روس رفت. بوگدانوف را از جایش بلند کرد و با خود به سوی انجمن برد و هر دو با هم نمایندگان انجمن را به متن تلگرامی که از تهران برایشان رسیده بود آشنا کرد. سفیران انگلیس و روس پس از اظهار احترام به انجمن تبریز اعلام داشته بودند که اعلی حضرت محمد علی شاه به آنها افتخار داده که میان او و اولیای تبریز میانجی شوند و به مذاکره صلح اقدام کنند. شاه خواسته که تا یک هفته آتش بس اعلام گردد و در ظرف این مدت راه گذشتن کاروانهای خاروبار به تبریز باز خواهد شد. همکنون جلسه انجمن با شرکت اعضای کمیته تشکیل شد. درباره پیشنهاد شاه و انجام آتش بس به منظور گشایش راه بررسی گردید. البته اگر منظور شاه مانور بود، در این یک هفته تبریز هم بیکار نمی نشست. اما بیگمان شاه وعده اش را می شکست و با اقتنام این فرصت خود را آماده می کرد و با تمام نیرویش دوباره به تعرض می پرداخت. ستارخان فرمان داد که حمله به شام قازان قطع گردد و حتی داوطلبان چند موضع اشغال شده را تخلیه کنند. همکنون بسیار ضرورت داشت که درنگی در عملیات رزمی صورت بگیرد و ظاهراً به نظر می رسید در همین نزدیکی ها شاه خودکام سقوط می کند. همکنون پس از ماها تیراندازی خاموش گردید و دیگر دود آتش سوزی فزاران نمی آلود. فقط برای سر والتر لحظات رنجاوری فرا رسید، اما بوگدانوف از جنب و جوش دیوانواری که از این روزها همکار انگلیسیش انجام میداد در شگفت فرو رفته بود. در پایان چهارمین روز آتش بس هیچ یک از راه‌های منتهی به تبریز باز نشد. نمایندگان انجمن از قرارگاه عین‌الدوله باز نگشتند و این درباره دو آتشه می گفت که هنوز فرمان از شاه دریافت نکرده، احتمالاً دستور صادر شده، اما بیگمان فرستادن آن به تبریز به دشواری برخورده. تا کنون ارتباط تلگرافی برقرار نشده و حتما راهزنان سیم ها را قطع کرده اند و ماموران تعمیر سیم هم از رفتن روی خط امتناع می کنند و می ترسند وضع آشفته شود. او می گفت که تا فردا صبر می کنیم، شاید فرمان شاه به وسیله پیکی برسد، اما درباره اینکه انجمن ممکن است با نیروهای خودش اقدام به برقراری ارتباط کند، عین‌الدوله این موضوع را رد کرد و گفت: نه، این موضوع در شرایط آتش بس پیش بینی نشده. موضوع چیست؟ آیا نمیخواهند نیرنگ بزنند و آتش بس را تمدید کنند، چون سلطان میخواهد ترتیب حمله متقابلی را علیه خیزندگان رش سازمان دهد؟ اگر چنین باشد و دولت به عهد خود وفا نکند، ناچار به زور باید حلقه محاصره را شکست. پیش از آغاز آفتاب ستارخان به موضع آمد تا نقشه آخرین حمله را به شام قازان تهیه کند و داوطلبان سخت به ادامه نبرد اشتیاق داشتند. سردار روی بلندی ایستاد و دوردست نیمه تاریک را نگاه کرد. در مواضع دشمن آرامش کاملی برقرار بود و روشنی آتشی به چشم نمی خورد و سر و صدایی هم شنیده نمی شد. طبق معمول پیاده ها و سواران خان ها هنگام غروب سر تقسیم کالاهای غارت شده با یکدیگر به دعوا می پرداختن یا آنکه از غنایم به دست آمده اظهار شادی و بدمستی می کردن. همکنون دیگر اموال غارتی نداشتن، آنچه بود به چپاول برده بودن و برای گذران بعدیشان بایستی دست به حمله می زدن. صدای پای اسبی شنیده شد و ستارخان ناگزیر رو برگرداند.
سوار ناشناسی دهنه اسبش را سخت کشید. اسب تون رو و زیبایی بود، به تندی نفس می کشید و سوراخ‌های بینی قرمزش از شدت نفس کشیدن می لرزید. ناگهان پاهایش لرزیدن و به یک سو در غلطید. از سوراخ‌های بینیش کمی خون جاری شد و سوار بیدرنگ پا را از رکاب بیرون آورد و به پایین پرید. بدون اینکه به اسب نگاه کند با صدای گرفته ای پرسید: کدام یک از شما سردار هستید؟ او کجاست؟ ستارخان از صدای خفه و جملات بریده سوار احساس کرد که خبر خوشی ندارد. معمولا او از شناساندن فوری خود به مردم ناشناس احتیاط می کرد، اما این بار جواب داد: من هستم رفیق، چه کار داری؟ پیک که به سختی می توانست راه برود تلو تلو خوران خود را به اون نزدیک کرد. از زیر آستر کلاهش پاکتی بیرون آورد و به سردار داد و گفت: رفقا نوشته اند از جلفا. همکنون او می توانست روشن‌تر سخن بگوید و لبهای خوش شده اش را از هم باز کند. سردار که پاکت را گرفت نگاهی آزمایشی به پیک کرد. او بی نهایت خسته و کوفته به نظر می رسید و چهره اش از گرد راه و خستگی سیاه شده بود. به زحمت می توانست که روی پای خود بایستد. هوا گرگ و میش بود و یکی از فدائیان فندک انگلیسی را که همراه داشت و گویا به غنیمت گرفته بود روشن کرد. ستارخان در زیر پرتوی قرمز رنگ و لرزان شعله آتش فندک نظری اجمالی روی کاغذ انداخت و سپس مدتی خاموش ماند. سرانجام پرسید: رفیق، که از جلفا راه افتاده ای؟ آن پی گفت که دیروز بام داد. سردار گفت: در کجا از آنها جلو افتادی؟ پی گفت: سردار، من از راه های میان بر به تاخت آمدم، خودتان که متوجه هستید. سردار گفت: میفهمم. سوار گفت: از قول کسی که آنها را دیده بود میگفتند که من در نیمه راه از جلودارهای آنها جلو افتادم. سردار گفت: اما چگونه از میان جبهه گذشتید؟ آن مرد گفت: اسب من با سرعت میتاخت. سپس به نعش اسب تیره اش نگاه کرد و رو برگرداند و گفت: اسب بسیار خوب و هوشیاری بود سردار، از شما چه پنهان، من هم به آن فشار آوردم و میتازاندم. حیوان به هیجان آمد و به تاخت گذشت. اینها پشت سر هم فریاد زدن، اما نفهمیدم که چه میگویند. سردار در حالی که به سوی اسبش که به دست گماشته بود رفت و با صدای خسته و گرفته ای گفت که به او غذا دهید. جایگاه انجمن شلوغ بود و ستارخان ناگهان علی ساختلانی را دید و نامه را به او داد و او هم به عنوان رهبر سازمان تبریز نامه را خواند و شراره خشم از چشمان تنگش تابیدن گرفت. موهای سبیل های زبرش سیخ شدند. این نامه را دوستان جلفا نوشته و بیگمان اطلاعات اطمینان بخشی به دوستان تبریزیشان داده بودند. با این همه علی ساختلانی پرسید: می شود اشتباه کرده باشند یا سوء تفاهم شده باشد؟ ستارخان خاموش ماند و چهره خشن، چروکدار و محکمش مانند سنگ خشک به نظر می رسید. نه، اشتباه نیست، چون تمام جزئیات در این اطلاعیه قید شده. این یگان شامل یک هنگ پیاده، 400 یا 500 قزاق، یک دسته مهندسی، 2 آتشبار توپخانه صحرایی که جمعاً یک گروه رزمی را تشکیل می‌دادند بود. فرمانده این ستوان جنرال سنارسکی فرمانده سابق قزاق بود. سربازان آشکارا با هم گفتگو می‌کردند و می‌گفتند که رهسپار تبریز می‌باشند تا آشوب را فرو نشانند. علی ساختلانی در حالی که لبهای گوشت‌آلودش روی دندانهای سفید کوچکش می لرزیدن با صدای گرفته ای گفت: انقلاب تبریز نیمه کار پایان یافت. ستارخان روی جلد تپانچه اش که به کمرش آویزان بود دست زد و گفت: حالا فهمیدیم که چرا می خواست عملیات جنگی به تأخیر بیافتد. علی ساختلانی گوش کن، موعد آتش بس فردای نیمروز به سر می آید. ما در سپیددم حمله را آغاز می کنیم، این اراذل را از اینجا می رانیم، چنان نبرد می کنیم که همتا نداشته باشد. من خود تفنگ می گیرم و جلوی یگان حمله کننده پیش می روم. اینها را مانند بره می تارانیم و به سوی تهران ره سپار می شویم. علی ساختلانی سخن او را برید و گفت:
و تبریز را پشت سر می‌گذاریم و تبریزی ها را به چنگال ژنرال تزار روس می‌اندازیم. سپس ژنرال هم پشت سر ما راه می‌افتد و تا تهران دنبالمان می‌کند. در تمام ایران سیل خون راه می‌افتد. نه سردار عزیز، تزار روس به شاه ما نمی‌ماند. ژنرال های او خوب می‌دونند که چگونه باید انقلاب را خفه کنند. اینها به تلافی عمل ما جای سالم در شهر تبریز باقی نخواهند گذاشت. اینها حتی به مسکو هم رحم نکردن، آنجا را به توپ بستن. معلوم است با تبریز چه معامله‌ای می‌کنند. آخر شب جلسه خصوصی کمیته تشکیل گردید و در این جلسه تصمیم گرفته شد که در انتظار رویداد باشند و پس از آن برای برخورد با وضع موجود تاکتیک واحدی اختیار کنند. یگان نسبتاً نیرومند ژنرال سنارسکی آشکارا و بدون مانع در ناحیه جلفا از مرز گذشت. ژنرال سوار اسب خاکستری بلندی بود و با آهنگ قدم در جلوی ستون راه می پیمود. پشت سر او یک دسته موزیک در حالی که مارش می نواخت و نوازندگانش همه شیپورهای براق به دست داشتن روان بود. یگانهای پیاده، مهندسی، توپخانه، بنه جنگی که هر کدام در جای خود راه می پیمودن و با آهنگ موزیک گام بر می داشتن. چندی پیش یک یگان نسبتاً کوچک با مسلسل به خراسان اعزام شده بود و هر لحظه ممکن بود یگانهای دیگری برای تقویت این نیرو فرستاده شود، زیرا فرماندار قفقاز به اندازه کافی نیرو در اختیار داشت. راهزنان وابسته به خانها به محض اینکه از خط سیر راهپیمایی ستون روسها آگاه شدند، از راه خارج و به بیابان پراکنده شدند. خود خانها هم پشت سر آنها دور شدند. نیروهای منظم دولتی که در پیرامون تبریز متمرکز بودند کنار رفتند و با احترام به ستون اعزامی روزها راه دادند. اینان در نقاط بسیار دوردست شهر قرار داشتند و نظم و ارتباط خود را از دست داده بودند و یگانهای آنها مانند ساختمانهای پوسیده به آسانی فرو می ریخت. فدائیان هم با سلاح و ساز و برگ کامل از مواضع خود فراخوانده شدند و در سربازخانه ها و محوطه های خلوت جای گزیدند. بعضی ها هم به خانه هایشان رفتند و داوطلبانی که اخیراً وارد خدمت شده بودند اخراج گردیدند. بامداد 29 آوریل برابر 9 اردیبهشت سواران جلودار ستون سنارسکی وارد تبریز شدند. قزاق‌ها که در خیابان‌های خاموش راه می‌پیمودند سرود ویژه قزاق‌ها را می‌خواندند. جوانان زلفدار و سیبیل سیاه شادی می‌کردند و دندان‌هایشان را نشان می‌دادند. بعضی جغجغه‌های دسته‌دار را به فراز سرشان می‌گرداندند و سر و صدا پدید می‌آوردند. مردم در دو سوی خیابان صف کشیده و عبور قزاق‌ها را تماشا می‌کردند. به سرودها و صداهای جرنگ جرنگ جغجغه ها و به صدای گوشخراش سوت‌ها گوش می‌دادند. به نظر اینها حرکات و صداهایشان به کردها می‌مانست. قزاق‌های دیگر هاج و واج به کنار خیابان نگاه می‌کردند و بعضی چشمک می‌زدند. بسیاری از این قزاق‌ها دارای بینی‌های عقابی و سبز رو بودند. اگر آرخالق به تن می‌کردند چیزی از دهقانان محلی کم نداشتند. اینها به محلهای خود رفتند و دیگر دیده نشدند. به تیمار اسبها و نظافت زین و یراق و اصلاح سر و صورت خود پرداختند. کودکان هم از این موضوع آگاه بودند و برای یکدیگر تعریف می کردند. کمی پشت سر این یگان جلودار ستون بنه و تدارکات حرکت می کرد و این ستون حامل حبوبات، کبریت، نمک، نفت و شکر بود. گاوها با گله های به زیر افتاده ی شاخدارشان به آرامی گام بر می داشتن و شترها با گردن های منحنیشان که به قو می مانستن با پاهای پشمالوگشان مانند اسبان بارکش روسی با سنگینی فراوان به جلو می رفتند. جوانان چابک با لباس های سبک و چکمه های گردالود و کاسکت های سفتشان از گاری ها به پایین می پریدن. اینها پاهایشان نرم بود و به پشت گاری ها می رفتن. گهگاهی یکی از اینها کاسکتش رو از سر بر می داشت و به گونه خنده‌داریان را به هوا پرتاب می کرد و فریاد می زد و چیزی می گفت. مردم کنجکاوی که ناظر این صحنه ها بودند به زبان روسی آشنایی داشتند و شهر می دادند که او می گوید فردا دکان های آرت فروشی در بازار باز می شوند و می گوید قله خشک و سخت و ارزان وارد می شود.
چشمان تبریزی های گرسنه می سوخت و می گفتن که نان هر کس که هرچه بخواهد می تواند بخرد. آری هر کس قران و تومان دارد می تواند نان بخرد و من شنیده ام که دیگر در شهر تیراندازی روی نخواهد داد و سواران خان و سربازان از شهر بیرون رفته اند. در ظرف 3-4 روز تمامی ستون وارد تبریز شد و سربازهای پیاده سرود نمی خواندند. چهره های آنها خاکی و خسته به نظر می رسیدن. چرخهای آهنی توپ ها با صدای گیج کننده ای می غریدن. سردار به نشانه احترام و پیشواز از میهمانان دستور داد که یگانهای فداییان به خط شوند و رزمندگان انقلابی لباس و ساز و برگشان مرتب و اسلحهشان تمیز بود. آنها دو صف در یک سوی خیابان صف کشیدند. لباسهای زرق و برقدار و نشانه ها و علایم زننده با خود نداشتند. جامعه های همه جنگی و ساده می نمود، کمربند محکم چرمی به کمر بسته بودند. آرخولوق و شلوارشان از پارچه زبر و بادوام و خاکستری رنگی درست شده بود و پاچه شلوارشان درون ساقبند چکمه یا جوراب ساق بلند بود. کلاه گرد پارچه ای به سر داشتند. کارابین هایشان را کنار پاهایشان تکیه داده بودند. روی سینهشان درشت قطار که مانند صلیب همایل شده بود به چشم می خورد. چهره همه آرام و کنجکاو و اندیشناک به نظر می رسید. بعضی از آنها هنوز باندهای زخمشان را که بهبودی نیافته بود باز نکرده بودند. به فداییان قدیمی دستور داده شد که به هیچ وجه احساس درونی خود را ننمایانند. آنها فقط آرام در جای خود ایستادند. این افرادی که بیشترشان ریش و سبیل سیاه داشتند زمانی جانانه از تبریز دفاع می کردند. سربازان روسی بیان که قیافه دشمنانه به خود بگیرند با کنجکاوی آنها را می نگریستند و هیچ یک از فداییان از جای خود تکان نخوردند. در خیابان چند تاق نصرت برپا شد و چند پرچم هم روی این تاقها جولان می خوردند. انجمن هم بدون آنکه چیزی به روی خود بیاورد تشریفات ظاهر را رعایت کرد. ستارخان هم علیه این تشریفات و اظهار احترامی اعتراضی نداشت و روزها کم و بیش برای تبریز گندم وارد کردند و او ناچار بود روی این کمک هم حساب کند. دنیای کتاب سوم.